علی اسدالله، علی اسدالله. قاعده حکومت و اقتدار و قدرت مداری در جامعه اسلامی با قدیر معین شد، پایه‌گذاری شد. اهمیت قدیر اینه. اهمیت قدیر فقط این نیست که امیرالمؤمنین را معین کردند، اینم مهم است، اما از این مهمتر این است که ضابطه را معین کردند، قاعده را معین کردند. معلوم شد که در جامعه اسلامی حکومت سلطنتی معنا ندارد، حکومت شخصی معنا ندارد، حکومت زر و زور معنا ندارد، حکومت اشرافی معنا ندارد، حکومت تکبر بر مردم معنا ندارد، حکومت امتیازخواهی و زیاده‌خواهی و برای خود جمع کردن و افزودن معنا ندارد، حکومت شهوترانی معنا ندارد. این معلوم شد که در اسلام اینجوریست. این قاعده در قدیم شیعه خود کرده نظر، مشعل نور راخ الشمس و قمر، علی بشر کیف بشر ربه فیه تجلی و ظهر، علی بشر کیف بشر ربه